در این ویدیو من 4 پیام الوهیم ها را با تو در میان میگذارم. موجوداتی که از لحظه آغاز آفرینش شاهد سفر روح تو بودند. این پیام ها ساده اند ولی تکان دهنده. در دلشان صداقت است و نوری که میتواند مسیرت را روشن کند. پس اگر آماده ای دقایق زمان بگذار و آن را با دقت بشنو. احتمالاً حالا از خودت میپرسی الوهیم ها چه هستند؟ در کدام قالب برای من آشنا هستند؟ در پاسخ اینطور میشه گفت: ریشه الوهیم از عبری می آید و در کتاب‌های باستانی بارها تکرار شده. در گنسیس در ابتدای سفر پیدایش در همان فصل آغاز آمده. در آغاز الوهیم انسان و زمین را آفرید. اما آنچه این واژه را شگفت انگیز می کند تنها معنی لغوی آن نیست. الوهیم ها همیشه به عنوان موجوداتی خالق، ناظر و آگاه معرفی شدند. نیروهایی که به صورت جمعی از آگاهی های نوری عمل می کنند. در واقع در همه فرهنگ ها رد عجیبی از چنین موجوداتی وجود دارد. در شرق، غرب، اسطوره ها و حتی در علوم تخیلی. امروزه افراد زیادی هستند که میگویند این موجودات از ابتدای خلقت انسان با او بودند. به عنوان نوعی راهنمای کیهانی یا فرشتگان آفرینش که انسان را از نور آفریدند و هنوز هم با ما هستند و به ما پیام میدهند از طریق خواب، در مراقبه ها و در سکوت و از طریق چنلینگ و راههای دیگر. صداهای نرم و روشن که چیزی نمیخواهند، فقط دائم یادآوری میکنند که تو از نور ساخته شده ای و آماده ای تا بیاد بیاوری که کیستی. برخی این صدا را فرشتگان آفرینش مینامند، برخی دیگر آگاهی های کیهانی و عده‌ای که کمی شجاع‌ترند بیگانگان باستانی مینامند. اریک فون دنیکن نویسنده کتاب عرابه های خدایان جسورانه نوشته شاید خدایان قدیم همان موجودات نوری باشند که از آسمان آمدند تا بذر آگاهی را در دل انسان بکارند. و رائل بنیانگذار رائلی ها ادعا کرد که با آنها روبرو شده و پیامی به این مضمون از آنها آورد که بشر آفریده نور است نه گناه. حتی پیامبران به نوعی با این آگاهی های کهن در تماس بودند. نویسندگانی مانند باربارا مارچینیک که پیام هایی را از پلیدین ها چنل می کرد، بارها از موجوداتی حرف زدند که کیهان را هدایت می کنند. موجوداتی که او می گوید ما آنها را فراموش کرده ایم ولی آنها ما را فراموش نکرده اند. شاید اینها را باور داشته باشی، شاید هم نه، ولی جالب اینجاست که رد پای موجودات نوری مشابه الوهیم ها را در ایران هم پیدا می کنیم. سرزمینی که پیش از طلوع بسیاری از تمدن ها با آگاهی و نور سخن گفته است. در آموزه های زرتشت از امشاسپندان زیاد یاد می شود. فرشته مقدسی که همراه اهورامزدا جهان را نظم داد. آناهیتا، مهر، بهمن، اردیبهشت هر کدام نماینده بخشی از هستی، خرد، عشق و راستی هستند. آیا اینها شکل دیگری از همان الوهیم ها نیستند؟ سهروردی فیلسوف ایرانی می گفت نوری است که نه از خورشید می آید و نه از ما بلکه از جهان مینویی است و از طریق نورهای مقدس با انسان ارتباط می‌گیرد. همان موجوداتی که او در خواب و شهود خود دیده بود. راهنمایانی درونی که هیچ نامی نمی‌خواهند، آگاهی خالصند و در دل اسطوره‌های ما، در شاهنامه و در نیایش‌های باستانی بارها و بارها از موجوداتی سخن گفته شده که نه انسانند و نه خدا، بلکه چیزی در میان این دو اند. نیرویی از نور، از عشق و از آگاهی. پس شاید الوهیم ها برای ما هم بیگانه نباشند. شاید ما آنها را فقط به نامی دیگر می شناختیم. شاید همیشه کنار ما بودند اما منتظر لحظه‌ای بودند که قادر به شنیدنشان باشیم و حالا شاید وقت آن رسیده. پس بیا 4 پیامی را که به آنها نسبت دادند با هم مرور کنیم
که صرف نظر از اینکه از کجا باشند بسیار مهمند و برای تک تک ما حیاتی هستند. در پیام اول آمده شما از دیگران یاد گرفته اید که خودتان را کم ارزش بدانید، اما چرا همانقدر کورکورانه عشق ورزیدن به خود را یاد نگرفتید؟ شما بدون پرسش، بدون تأمل، طرد شدن را و نادیده گرفته شدن را از دیگران میپذیرید، اما هیچ وقت از خودتان نمیپرسید که چرا نباید به همان سادگی پذیرفته شدن و دوست داشتنی بودن خود را بپذیرید؟ الوهیم ها میگویند وقت آن رسیده که یاد بگیری که خودت را دوست داشته باشی. این همیشه برای ما راحت تر بوده که نگاه دیگران را حقیقت خود فرض کنیم. ما از خاطرات طرد شدنها هویتی برای خودمان ساخته ایم و بعد هم خودمان را در درون همان انرژی کاملا زندانی کرده ایم. ما فقط به دلیل اینکه دیگران تحقیرمان کرده اند خود را کوچک می‌دانیم و این واقعیتی دردناک است که نه من و نه تو علاقه نداریم با آن روبرو شویم. شاید ما خیلی مواقع از این طرد شدنها انگیزه‌ای ساخته ایم برای اینکه بهتر شویم. با خود فکر کرده ایم که مرا برای این ضعف رد کردند. مثلا چهره من به اندازه کافی زیبا نبود، به اندازه کافی خوش‌هیکل نیستم، تحصیلات عالیه ندارم، پول ندارم، شغل پردرآمد ندارم و به همین دلیل پذیرفته نشدم. بعد از آن هم همه انرژیم را گذاشتم روی تغییر. آنها مرا به خاطر فلان ضعفم رد کردند، پس روی آن کار میکنم. این حرکت خوب است، ولی اشکال اینجاست که ما خودمان را در زخمهایمان تعریف میکنیم. ما خودمان را قضاوت میکنیم و حالا به جای عشق ورزیدن و فهمیدن خود سعی میکنیم خودمان را اصلاح کنیم. تغییر خوب است، تغییر عالی است، ولی مشکل اینجاست که انگیزه این تغییر از درون درد می آید، نه از عشق. من روی چیزی کار می کنم که نیازی به اصلاح ندارد، جایی که خود به بهترین فرم خود تغییر می کند وقتی به آن عشق بورزم. و همین جاست که باید از خودت بپرسی آیا می توانم انگیزه‌ای پیدا کنم که از درون من و از عشق به خودم بیاید؟ من نیازی ندارم خودم را به کسی اثبات کنم، ولی من در اینجا هستم که واقعیتم را حس کنم، زندگی کنم. من باید سوخت خودم را در عشق پیدا کنم، انرژیم را در عشق پیدا کنم، نه در طرد شدن. و حالا چالش تو این است که انگیزه‌ای تازه پیدا کنی که بر پایه نیاز به اثبات تو به دیگران نباشد، انگیزه‌ای که وابسته به این نباشد که کسی تو را بیشتر بپذیرد تا به خاطر آن تو تلاش کنی و روی آن نقطه ضعف خود کار کنی. طرد شدن اغلب بهانه خوبی هم به دست ما می‌دهد تا همه چیز را به گردن دیگران بیاندازیم. چون آنها مرا نپذیرفتند پس من کافی نیستم و با این ذهنیت خودم را تنها می‌گذارم و به این ترتیب مسئولیت احساس ارزشمندی و عزت نفسم را به دیگران واگذار می کنم. این حلقه سرزنش شاید حتی حس خوبی هم به من بدهد. این می تواند در من احساس هیجان ایجاد کند. بدنم را حتی به ترشح موادی مثل دوپامین وادارد. آنها مقصرند، نه من. و من اینجا اصلا نمی خواهم بگویم که کسی مقصر نیست. اما وقتی که من در این حلقه باقی میمانم دیگر مسئولیت رشد و تغییر را اصلا به عهده نمیگیرم و قدرتم را به دست خود واگذار میکنم. وقتی عشق را انکار میکنم، چون فقط عشق است که میتواند تو را آزاد کند. برای تو پیش آمده که دختر یا پسری را که عمیقاً عاشق است دیوانه خطاب کنی؟ چرا؟ چون عاشق دیگر در منطق روزمره نمی گنجد. عاشق از اشتباه نمی ترسد، نمی خواهد بی نقص باشد، نمی سنجد، نمی سازد، فقط می پذیرد. او همه معشوق را می خواهد، با همه خطاها، با همه سایه ها، همه نقص ها. چرا که عشق جدا نمی کند، عشق جمع می کند، عشق کامل می کند. اگر روزی بتوانم همین عشق را نه به دیگری بلکه به خودم ببخشم، آنجاست که آزادی من آغاز می شود. مولانا می گوید من پیر فنا بودم جوانم کردی، من مرده بودم ز زندگانم کردی،
می ترسیدم که گم شوم در ره تو. اکنون نشوم گم که نشانم کردی. جایی که اشتباه کردن دیگر چیز عجیبی نیست. من با اشتباهاتم راحتم. من با آنها کنار میایم. عشق ما را به سوی ریزپذیری، به سوی آزمون و خطا میبرد. پر از بازی و پر از تجربه های جدید است. ولی ترس ما دقیقاً از همین جا شروع می شود، چون این را به ما یاد ندادند. ما یاد گرفتیم که کامل باشیم، حقیقتی که وجود خارجی ندارد. وگرنه دلیلی برای اینجا بودن من نبود. آسیب پذیری و اشتباه در واقع انسانی ترین جوهر منند، ولی برای من سخت است که خود را همانطور که هستم بپذیرم و دوست داشته باشم. در خیلی از مواقع حتی ما عشقی را که از بیرون دریافت می کنیم با بدبینی رد می کنیم. در قالب‌های ذهنیمان آن را تحریف می کنیم و بعد هم با آسودگی دوباره تمرکزمان را روی کسانی می گذاریم که ما را نپذیرفتند. ما راحت‌تر طرد شدن را می پذیریم تا عشق را. و اینجا به پیام دوم می رسیم که می گوید ارزش تو از بیرون نمی آید، هرگز نیامده و هرگز نخواهد آمد. تو نمی توانی احساس ارزشمند بودنت را به دوست داشته شدن از سوی دیگران وابسته کنی. نمی شود منتظر بمانی تا کسی به تو مهر بورزد، تحسینت کند یا به تو توجه نشان دهد تا بعد باور کنی که ارزشمندی. این همان قدر حقیقی است که عشق دیگری هم نمیتواند اثباتی بر ارزشمند بودن تو باشد. نه بی‌مهری و نه عشق بیرون نمیتوانند تو را ارزشمند یا بی ارزش کند. اگر کسی مرا نادیده بگیرد، تحقیرم کند یا حتی بگوید تو هیچ نیستی، این فقط نظر اوست، نه حقیقت وجود من. ولی ما انسان‌ها بارها گرفتار همین تصویر می‌شویم. کافی است کسی که برایمان مهم است با بی‌توجهی یا رفتاری سرد با ما روبرو شود تا ما در عمق خود احساس بی‌ارزشی کنیم. در ذهنمان داستان بسازیم که چون فلانی با من اینطور رفتار کرد پس حتما مشکلی در کار است. تکرار این داستان‌ها کم کم عزت نفس ما را فرسوده می‌کند و اینجا هم سکان پذیرش را به دست دیگران می‌دهیم. ما برای پذیرش ارزش خودمان به مجوز نیاز نداریم. اما واقعیت اینجاست که اگر تو خودت را نپذیری، هیچ تأییدی از بیرون هیچ وقت تو را آرام نمی‌کند. اگر من خودم را نبینم، هیچ کس نمی‌تواند زیباییم را نشانم دهد. پس واقعیت را چطور بفهمم؟ چگونه بدانم که ارزشمندم؟ آنها میگویند نیازی به مقایسه نیست، نیازی به تایید دیگری نیست، نه عشق فرزند، نه محبت پدر و مادر، نه توجه شریک زندگی و احساسی، هیچ کدام نمیتوانند جای آگاهی را در درون تو بگیرند. اگر میخواهی حس ارزشمندی را تجربه کنی، لازم نیست آن را از کسی بگیری. تو میتوانی آن را در خودت زندگی کنی. در همان لحظه‌ای که از پنهان شدن دست میکشی، جهان هم تو را میبیند و به تو پاسخ میدهد. پیام سوم الوهیم ها بازنویسی درونی با تمرکز بر آسیب پذیری انسان است. درون هر انسانی میلی طبیعی است برای آشتی با خودش، برای مهربان بودن با نقصهایش، با ترسهای وجودش. اما ما معمولاً از این میل فرار میکنیم. چرا؟ چون میترسیم از قضاوت، از برچسب‌هایی مثل خودشیفته بودن، ضعیف بودن، بی‌عرضه بودن و برای همین نقاب را به چهره میزنیم، تظاهر میکنیم که قوی هستیم، میجنگیم با دیگران، با خودمان، با زندگی، در حالی که رشد واقعی از جنگ نمیآید. وقتی که جرأت میکنی که بایستی و بگویی این من هستم، با همه زخمهایم، با همه ناتمامیهایم. پذیرفتن خود یعنی کنار آمدن با بخشی از تو که هنوز ترسیده است، که هنوز اطمینان ندارد، که هنوز دلش میخواهد فقط کمی آرام باشد. دقیقاً همینجاست که خیلی ها اشتباه میکنند. ما فکر میکنیم فقط وقتی پذیرفته میشویم که قوی باشیم،
بدون ضعف، بدون اشتباه و بدون هیچ نقصی. اما حقیقت چیز دیگر است. وقتی که تو خودت را با تمام آنچه هستی، حتی با ناتوانی‌ها، با تردیدهایت میپذیری و اجازه میدهی همه وجودت زندگی کند، تازه آنجاست که زنده بودن را حس میکنی. تو ناخودآگاه با خودت مهربانتر میشوی و این مهربانی بدون آنکه بخواهی رفتارت را تغییر میدهد، نگاهت را تغییر میدهد، نفس کشیدنهایت، انتخابهایت و حتی حضور تو در چشم دیگران. و آن لحظه است که در میابی که هیچ کس قرار نیست تو را نجات دهد. قهرمان تو، نجات دهنده تو همیشه خود تو بوده ای. و اینجاست که جهان به تو چشمکی میزند و با نگاهی پر از تحسین پاسخت را میدهد. پیام چهارم الوهیم ها در رابطه با رهایی از احساس گناه است. آنها میگویند تو مسئول همه چیز نیستی، پس چرا این همه بار را به تنهایی به دوش میکشی؟ ما انسان‌ها گاهی چنان در احساس گناه غرق میشویم که مرز میان پذیرفتن مسئولیت و سرزنش خود را گم میکنیم. فکر میکنیم اگر چیز خوب پیش نرفته یا اگر کسی در اطرافمان درد میکشد، حتما تقصیر ما بوده. گاهی وقتی اتفاق ناخوشایندی در اطرافمان میافتد یا وقتی حال کسی که دوستش داریم خوب نیست، چه به خاطر اتفاقات بیرونی، چه واکنش‌هایش به زندگی یا حتی تصمیمات و مسئولیت‌هایی که خودش به عهده دارد، اغلب فکر می‌کنیم ما مقصریم. اگر من آن روز این تلفن را نمی‌زدم، اگر آن کار را می‌کردم و یا نمی‌کردم، شاید طور دیگری پیش می‌رفت. بخشی از وجود تو شاید هنوز باور دارد که اگر بیشتر تلاش می‌کردی، اوضاع بهتر می‌شد، اما این همیشه حقیقت ندارد. این باور فقط تو را در چرخه‌ای از حس گناه نگه می‌دارد و تو به جای اینکه در لحظه اکنون باشی و از آگاهیت استفاده کنی، مدام در گذشته زندگی می‌کنی، مدام خودت را بازجویی می‌کنی و مدام خودت را مسئول چیزی می‌دانی که در اختیار تو نبوده. بلوغ درونی یعنی این که بفهمی تو می‌توانی مراقب باشی، تو می‌توانی همراه باشی، ولی نمی‌توانی همه چیز را نجات دهی. هر کسی سفر خود را دارد. گاهی باید بایستی و با صداقت بگویی در اینجا می‌توانم کمک کنم، اما آنجا دیگر اختیار با من نیست. من آنچه را در دست من است با آگاهی و مهر انجام می‌دهم، ولی نه آن سوی مرزهایی که به دیگران تعلق دارد. و این آگاهی تو را از بار سنگین کمالگرایی نجات می‌دهد. دیگر لازم نیست همه جا همیشه درست عمل کرده باشی. کافیست بدانی کجا باید مسئول بود و کجا باید رها کرد. ولی این آزادی نباید هم بهانه‌ای برای فرار باشد. نقش‌ها و وظایف تو واقعی هستند و گاهی هم اشتباه می‌کنی، اما این کاملا طبیعی است. همین اشتباهات هم بخشی از مسیر رشد تو هستند. مهم این است که از آنها یاد بگیری و تجربه کسب کنی، نه اینکه خودت را سرزنش کنی یا اینکه در چرخه‌ای خستگی ناپذیر از احساس گناه گم کنی. آزاد بودن به معنای بی‌تفاوت بودن نیست، بلکه یعنی بدانی چه چیزی واقعاً در اختیار توست و همانجا با صداقت و حضور قدم برداری. الوهیم ها میگویند دلسوزی واقعی با شفافیت همراه است. دلسوزی یعنی خودت را ببینی با همه محدودیت‌هایت، با همه ظرفیت‌هایت، و شفافیت یعنی اینکه بدانی کجا پایان مرزهای توست و کجا آغاز مرز دیگران. تو برای رشد آمده ای، نه برای قربانی شدن. و در پایان شاید قرار نیست همیشه خودت را بی‌نقص و دوست داشتنی ببینی. شاید قرار نیست همه زخم‌ها درمان شوند. شاید قرار نیست خوشبختی افسانه‌ای شود، اما می‌توانی یاد بگیری که با آنچه هست بهترین را زندگی کنی. وقتی که زندگی را به عنوان یک بازی ببینی و دست از جنگیدن برداری. و اگر روزی حس کردی هیچ کس تو را نمی بیند، هیچ کس تو را درک نمی کند، یا انگار در میان جمع هم تنها هستی، یادت باشد تو هنوز هم می توانی با خودت باشی
و این با خود بودن آغاز یک معجزه است و پایان تنهایی تو.